نماز جمعه بی شک فرض عین است، ادایش چون ادای قرض و دین است. نماز جمعه عید مؤمنین است، شعار دین خیرالمرسلین است. نماز جمعه بی شک پرچم دین، از آن غفلت نخواهد کرد مؤمن. نماز جمعه بهر دین ستون است، که ترکش کار انسانی زبون است. نماز جمعه را تو قدر میدان، که راضی گردد از تو رب رحمان. نماز جمعه واجب گشته بر تو، مسلمان رو کند بر آن ز هر سو. نماز جمعه را تو از دل و جان، به پا دارش که چون هستی مسلمان. نماز جمعه را آن کس نخواند، که قدر و قیمتش را او نداند. نماز جمعه قلب مؤمنین است، شعار دین شعور مسلمین است. نماز جمعه را تو پاس می‌دار، که بی شک تارکش مغبون و بیمار. نماز جمعه مؤمن را چون نور است، یقینا تارکش از حق به دور است. نماز جمعه از الطاف رحمان، دل مؤمن از آن شاد و خرامان. مسلمان جمعه را برپا بدارد، همان را رکن دین خود شمارد. نصیحت گفته شافی مر شما را، سپارد بر شماها جمعه ها را. و صلی الله علی نور الهدایه، من الآن الی یوم القیامه.